تا حالا دقت کردین تو این فیلم‌های آمریکایی طرف وقتی از ماشینش پیاده میشه مستقیم میره توی خونش، اصلا نه دری نه دیواری نه حتی یه دروازه کوچیکی. ولی خب ما تو ایران دور خونمون یه حصار داره 3 متر، روش هم اگه بتونیم سیم خاردار میزنیم، نرده شاخ گوزنی میکنیم و تازه اگه هم بخوایم روش یه دوربین میذاریم که حتی یه گربه هم دیگه نمیتونه رد بشه. داستان چیه؟ چرا آمریکایی‌ها اینقدر به هم دیگه اعتماد دارن؟ دوست تو خونه‌شون نمیره، حریم خصوصی براشون اصلا معنی نداره. تو این برنامه با وبسکین همراه باشین چون که می‌خوایم بریم سر وقت همین راز خونه‌های آمریکایی، ببینیم پشت این ماجرا چه قضیه‌ای وجود داره. قبل اینکه بریم سراغ این مطلب، همین اول کار یه چیزی رو مشخص بکنیم. آمریکا کشور خیلی بزرگیه. صحبت امروز ما در مورد نیویورک یا شیکاگو نیست، چون که اینا شهرهای خیلی بزرگی هن، آپارتمان نشینی هن و اصلا حیاتی وجود نداره که بخواد توش دیوار باشه. تو روستاها و مزارع هم زمینا کیلومتری هکتاریه، دورش یه نرده ساده میکشن. صحبت امروز ما در مورد همون چیزایی که ما تو فیلم‌ها داریم می‌بینیم، همون خونه‌هایی که بهش میگیم حومه شهر یا سابرب، همون محله‌های سرسبز و آرومی که دور حیاتشون اصلا دیواری وجود نداره. حالا بریم ببینیم چرا این شکلی هن. برمیگردیم به حدود 70 الی 80 سال پیش، یعنی بعد از جنگ جهانی دوم. میلیون‌ها سرباز آمریکایی به خونه برگشتن. حالا دولت آمریکا باید براشون خونه میساخت. دولت اومد به سازنده ها زمین های اطراف شهر رو با قیمت های خیلی پایین واگذار کرد و گفته برای این سربازها خونه بسازیم. ولی خب یه شرط اساسی گذاشته. گفته حالا که ما جنگ رو بردیم باید یه جوری تو صلح و آزادی زندگی بکنیم. پس چیکار باید بکنیم؟ خونه ها باید یه جوری ساخته بشن که خونه من وصل به خونه همسایه باشه و حس آزادی و دلنشینی به من بده. پس اومدن نرده ها رو حذف کردن و خونه ها به این شکل شد که چمن من به چمن خونه همسایه وصل شد. اینجوری همه فکر میکنن همسایه ها با هم دوستن و تو صلح و رفاقت دارن با هم زندگی میکنن. شاید بگین که این که خیلی خوبه، ولی خب این اول ماجراست. نکته های دیگه هم وجود داره. واقعیت اینه که خیلی از آمریکایی‌ها دلشون میخواد دور خونه‌شون رو دیوار بکشن، ولی قانون بهشون این اجازه رو نمیده. حالا میگین چرا و چجوری؟ یه انجمنی هست تو آمریکا به اسم HOA، یعنی انجمن مالکین خانه. یه چیزی تو مایه‌های مدیر ساختمون خودمونه، ولی خب خیلی سختگیر و زورگوتر. شما وقتی خونه میخری یه تومار پر از قوانین امضا میکنی. یکی از قانونای مهمش هم اینه: نمای جلوی ساختمونتو نمیتونی تغییر بدی. یعنی اگه شما بیای یه دیواری بسازی، فردا صبح میبینی که یه جریمه بزرگ برات نوشته شده که باید اون جریمه رو پرداخت بکنی. پس فردا هم خیلی راحت میان این دیوار رو تخریب میکنن. اونا میگن دیوارسازی هارمونی و زیبایی شهر رو از بین میبره و همین باعث میشه قیمت خونه بقیه بیاد پایین. پس عملا زور بالا سرشونه، عاشق چشم ابروی همدیگه نیستن. یه نکته فرهنگی هم وجود داره. آمریکایی‌ها خونه‌شون رو 2 تیکه کردن. یعنی چی؟ ببینید جلوی خونه که همون فرانت یارد بهش میگن یا حیاط جلویی، خب این یه جورایی مثل ویترین مغازه است. یعنی مردم خیلی راحت بهش دسترسی دارن، چمن‌ها هم کوتاه، برق میزنه و همه چی تمیزه. ولی پشت خونه که بهش میگن بکیارد، حیاط پشتی آمریکایی هاست، جایی که حریم خصوصی آمریکایی‌ها اونجاست. بچه‌ها میرن اونجا بازی میکنن. برخلاف حیاط جلویی، اونجا دور حیاط با دیوار یا فنس ها پوشیده شده و امنیت و حریم خصوصی اونجا رعایت شده است. حالا جشن هاشونو میگیرن یا باربیکیو دارن یا حالا بچه‌ها اونجا بازی میکنن یا استخر دارن، هر کاری که بخوان انجام بدن اون پشت انجام میدن. اینجوری هم جلوی خونه‌شون رو تمیز نگه میدارن برای زیبایی شهر و هم پشت خونه‌شون دارن برای حریم خصوصی خودشون. یه دلیل دیگه هم وجود داره که شاید اصلا به چشم نیاد: خدمات شهری. ببینید پستچی ها و مامورین خوندن حالا برق، آب، گاز و اینجور چیزها خیلی راحت باید به خونه دسترسی داشته باشن. یعنی اینکه بیان بتونن بدون اینکه زنگ بزنن در رو باز بکنن و این سیکل طولانی رو انجام بدن، کنتور آب و برق و گاز رو بخونن و برن. چون که این کار باعث میشه خیلی سریعتر کارشون رو انجام بدن. و یه نکته دیگه هم وجود داره: پلیسا میگن خونه‌ای که دورش دیوار باشه امنیت نداره. و شما میگین یعنی چی؟ مگه میشه امنیت نداشته باشه؟ ببینید
وقتی که دور یه خونه دیوار باشه، پلیس میگه که دزد خیلی راحت اون پشت میتونه کارشو انجام بده، در و پنجره رو بشکونه و وارد خونه بشه و کارشو انجام بده و بره. ولی وقتی دیوار نداشته باشه امکان داره همسایه‌ها ببینن و سریع به پلیس اطلاع بدن و بیاد. و خب یا پلیس گشت وقتی داره از خیابون‌ها رد میشه اونو ببینه و دستگیرش بکنه. اینجوری میگن امنیت شما بالاتر میره، که خب به نظر خیلی حرف منطقی درستی میزنن. خب خلاصه داستانی که نبودن دیوار توی آمریکا یه دلیل فرهنگی داره که بهتون گفتیم، مربوط میشه به 70 الی 80 سال پیش بعد از جنگ جهانی دوم و یه انجمن زورگو به اسم HOA که خب دیدین که چجوری میتونه جریمه بکنه و مردم به این راحتی‌ها نمیتونن در واقع دیوار بسازن دور خونه. تو برنامه بعد میخوام در مورد این صحبت بکنیم که چرا خونه‌های آمریکایی با چوب ساخته میشن. دلیل این که نمیان مثل ما از آجر و سنگ یا حالا بلوک استفاده بکنن چیه و به سادگی توی طوفان یا حالا آتش سوزی از بین میره. پس وبسکینگ رو از دست ندین. تا برنامه بعد، خدا یارتون.